شمار از صاحبان سبزخانه ها در کابل از نبود بازار برای فروش فرآورده هایشان شکایت دارند. آنان میگن که فرآورده هایشان به ویژه بادرنگ امسال حاصلات مناسب داده است و آنان ناگزیرند که به علت نبود بازار این فرآورده ها را به زیان به فروش برسانند. در مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای آجی اختر محمد، رئیس اتحادیه صادرکنندگان میوه ها و سبزی های تازه. سلام و وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید به برنامه. و علیکم السلام، خوش باشید. ممنون آقای اختر محمد. تا چنان که شما در گزارش هم دیدین که سبزخانه‌داران شکایت دارن از این که در حال حاضر اینا بازار مناسب بر فرآورده هایشان ندارن، از جمله بادرنگ اینا بیشتر تولید دارن و مناسب هم بوده حاصلاتشان اما به فروش نمیرسه بیشتر در بازارهای داخلی، علتش چی است و چقدر زمینه صادراتش به بیرون از افغانستان هم در حال حاضر فراهم شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما، سلام به کارمندان شما و سلام به بیننده های محترم تلویزیون طلوع نیوز. در رابطه با سوالت قسم جواب میتونم که یعنی بادرنگ به مدت 15 سال قبل ای در ولایت فرا تاسیس یا ایجاد شد که مردم فرا همی گلخانه ها را جور کردن و همی فارمای بادرنگ ساختن و به مارکت ما یا روان میکردن که فی کیلوی از ای از 50 الی تا 100 افغانی به فروش می رسید که بسیار قیمت گزاف بود و یک تعداد مردم بسیار منفعت برد از این گلخانه ها. از شروع 93 الی تا آخر 95 آهسته آهسته این گلخانه ها ازدیاد پیدا کرد و بیشتر شد و از ولایت فرا انتقال کرد به ولایت کابل و به ولایت قندوز و به ولایت بغلان و به ولایت هرات، تمام به ولایت کابل. فعلا بس هزارها همین فارم های بادرنگ یا گلخانه بگویم در سایه دشت برچی، پغمان، دی سبز موجود است که در می فارم های بادرنگ بیشتر از 200 هزار نفر کار میکنند. بله. در می اواخر مدت 3 سال میشه به خاطر که تولید ما بیشتر است و تقاضای ما کمتر، عرضه کمتر، به این حساب بادرنگ سال به سال اما قیمت خوده سال به سال از دست داد و پایین آمده. بالاخره امسال بعد نهایی پایین شده که یعنی هر کیلو بادرنگ به 5 افغانی در مارکت سبزی به فروش رسیده و صادراتش هم نسبت به سالهای قبل کمتر شده. سالهای قبل زیاد ما صادرات داشتیم، بیشتر صادرات ما به پاکستان بود، یک تعداد ما میتونستیم از طریق دهلیز هم به تعداد یک تن و دو تن به مسکو و به آذربایجان و به قزاقستان اینجا هم صادر بکنیم که به او دلیل زوایی تکافو نمی کنی، یک تن و دو تن کدام مشکل دیاقین یا همی کار چیزدارا را. بله، امسال ما تونستیم به پاکستان صادر بکنیم بادرنگ؟ بله بله بله، روزانه همی از وقتی که بادرنگ شروع است بادرنگ پاکستان تا وقتی که بادرنگ پاکستان باشه نمیگذاره که ما صادر بکنیم. وقتی که بادرنگ پاکستان ختم شد با صادرات ما شروع میشه. فعلا ما صادرات داریم، چند روز قبل این بادرنگ ما خریدش با 40 افغانی و 50 افغانی به فروش میرسید و دمی یکی دو روز با 70 افغانی و 60 افغانی قیمتش بالا رفته. بله آقای اختر محمد، من میخوام بپرسم که بارها حکومت به ویژه رئیس جمهور تاکید میکنه با کشاورزان، اینا میگن که شما بیشتر تولید بکنین، حاصلات بیشتر داشته باشین، با کیفیت خوبتر باشه، اما زمانی که اینا میرن به طرف از اینکه تولیدات بیشتر انجام میتن با کیفیت خوب انجام میتن، اما چرا زمینه صادراتش فراهم نمیشه؟ چرا کشاورزان مجبور میشن که حتی همون مصارف که اینا سرشان میایه همون تکافن نمیکنه وقتی به فروش میرسانن حاصلاتشان؟ کشاورزا خو قسمی برات بگویم که ما چیزی که تقاضا داریم، چیزی که عرضه میشه در بازار، مراتب از او بالاتر ما تولیدات داریم. به این اساس بازار اوقدر توقع نداره، اوقدر گنجایش نداره که به این پیمانه ما صادرات چیزاش تو تولیدات داشته باشیم، ایره ما صادرات بکنیم یا در بازار عرضه بکنیم. اینالی تولیدات بادرنگ ما از حد زیاد شده است که در هر ولایت، تنها دمی ولایت کابل ما دمی سایه دی سبز که یک آجی صاحب مایل و آجی مایل آغاز با 300 400 یا گلخانه دارن که با مثل از او آجی صاحب شفی، آجی صاحب نوید، باز آجی صاحب دکتر فرید پغمان با صدها، هر تاجر ما 200 و 300
فارم بادرنگ ساخته به حساب گلخانه‌ای که بسیار بیشتر از تقاضا و عرضه بازار است. اما باید زمینش به بیرون از افغانستان فراهم شود. طبیعی است که هر کشور نمیتونه تمام امور چیزی را که اینا تولید میکنن در بازارهای داخلی به فروش برسونن. باید اینا صادر بکنن به کشورهای بیرونی. به کشورهای بیرونی خب ما فقط یگانه کشوری داریم که پاکستان است که ما صادرات ما فعلا به پاکستان ادامه داره. او از طریق دهلیز اگر ما صادرات بکنیم او قیمتش هم اضافه تر میشه و قدر این چیزا ما نداریم، امکانات نداریم که به یک تاجر ما یک 10 تن یا 20 تن صادر بکنه بادرنگ. ما هر نوع میوه که صادر میکنیم یک تاجر ما را از 1 تن یا الی 2 تن اضافه اجازه نمیتن که تاجرها تعدادشان زیاد است و پروازهای دهلیز هوایی ما کم است. پس راه حل میتونه چی باشه که در حال حاضر این کشاورزا زیانمند نشن یا که حاصلات بیشتر در حال حاضر اینا در جریان امسال داشتن؟ بهترین راه شمی است که دولت همین صادر کننده را یک سبسایدی قائل شوه در سی همین صادراتشان و تای مراحل گمرکیشان همین گپا را سلب سازه که اینا بتانن به خوبی به آرامی صادرات خود ادامه بتن و امکان داره که روز بروز همین صادرات بادرنگ ما مثل تربوز که تربوز در چی حالت قرار داشت ما شما متوجه هستیم. حال تربوز یک سیرش به 120 افغانی قیمتش بالا رفته. یعنی این عمل کرد باید صورت بگیره در این قسمت هم. بله بله این بادرنگ هم انشالله امکان داره که روز بروز قیمتش بالا بره. خب بسیار زمان بالا خواهد رفت که فصلش به پایین نمیرسی. فصلش به پایین نمیرسی. خب گلخانه ای هستی. خب همی قبلا یک تولید کننده مرا میگو که یک دانه تخم بادرنگ به ما 10 افغانی تمام میشه. یک خریده کود ما 30 دلار میخریم. به ما همی یک خریده بادرنگ که 7 کیلو است ای به 60 افغانی میگه به ما تمام میشه. او در بازار 50 افغانی 40 افغانی به فروش میرسه. یک نوع زیان است دیگه. بله تشکر، سپاس از اینکه شما با من روز رفتین. خیلی سپاس از شما. تشکر.